بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیو دوم بخش دوم لکچر هفتمتان درباره جکوئری گپ میزنیم. جکوئری یکی از لایبرری های جاوا اسکریپت است که به خاطر از اینکه ما کد جاوا اسکریپت مختصر بکنیم از این لایبرری استفاده میکنیم، یعنی که ما کد کم نوشته کنیم مگر همون کاری که با در جاوا اسکریپت با کد لینتی انجام داده میتونستیم اینجا بسیار با کد کم او را استفاده بکنیم. جکوئری کس گفتیم یکی از لایبرری های جاوا اسکریپت است، یعنی که در بسیار زیاد دیگر لایبرری های جاوا اسکریپت هم وجود داره که شما از استفاده کرده میتونین، but jQuery is the most popular one. زیاد استفاده شدنی است که در اکثر وبسایت ها، در مختلف وبسایت های کلان از استفاده شده، such as گوگل، such as نتفلیکس، such as many more. از این لایبرری استفاده شده و کد جاوا اسکریپت استفاده کردن. دی چی است؟ اصلا دی jQuery built and ready-made متد و فانکشن های جاوا اسکریپت هستند که already برای ما تیار جور شدگی است. We just have to use it. طوری ما کاری که در جاوا اسکریپت میکردیم we were writing lengthy codes and با استفاده از کور جاوا اسکریپت متد، از کور جاوا اسکریپت فانکشن ها و کور جاوا اسکریپت طریقه ما کود نوشته میکردیم که کلی چیزها را خود ما هندل میکردیم، یعنی که الیمنت سلکت کردن و بعدن کدام پراپرتیش تغییر دادن، کدام کار بالایش انجام دادن و کلی چیزها رو ما خود ما منوالی هندل میکردیم. اگر ما بخوایم که از لایبرری جاوا اسکریپت استفاده کنیم از جکوئری، اینجا اکثر کارا تیار جور شدنی، تیار کد شدنی در لایبرری جاوا اسکریپت مانده است. ما فقط باید این استفاده بکنیم تا که بسیار با افورت کم، بسیار با کد کم کار زیاده اچیو کرده بتونیم. اگر میخواین درباره جکوئری بخوانین، این نوتا که براتون دادیم در صفحه 152 اگر بیاین از اینجا درس جکوئری تان شروع میشه. پیش از این جاوا اسکریپت بود که اکثر بخشای شما کاور کردیم. این جکوئری هم خودش جاوا اسکریپت است. حالا شما میبینین که ما خود جاوا اسکریپت فایل ها را جور میکنیم، هندل میکنیم، but it is a library of JavaScript. درست است؟ خب از اینجا شما میتونین بخوانین که کلی طریقه و کد و سنتکس و تشریح اینجا موجود هستند که ما براتون در ویدیو عملا کار میکنم. شما برای خواندن برای این نوت رفر کرده میتونین. و دومی که شما بیاین به وبسایت و با بخش جکوئری که آمدین you can just follow it from here. درست است؟ خب اگر بخوایم که میخوایم جکوئری را فرا بگیریم چی چیزا را باید already بفهمیم؟ HTML را باید already بفهمیم، CSS را باید already بفهمیم and جاوا اسکریپت را باید already بفهمیم. یعنی که بیسیک جاوا اسکریپت سنتکس که تا ما یاد گرفتیم که وریبل گرفتن و ایونت هندل کردن، فانکشن گرفتن، کاندیشن و لوپ و سنتکس جاوا اسکریپت ما باید یاد داشته باشیم تا که جکوئری رو استفاده کنه بتونیم. پس می گفتیم جکوئری چی است، به خاطر چی استفاده میشه؟ جکوئری is a lightweight writeless demo JavaScript library. یعنی که جکوئری خودش یک لایبرری جاوا اسکریپت است. درست است که به خاطر چی مشهور است، چی خوبی داره؟ it is a lightweight، بسیار سبک است. درست است and writeless do more. قسمی که ما پیشتر گفتم ما بسیار کد مختصر نوشته میکنیم تا که کارهای بسیار کلان و کارهای بکنیم که با کد کلان معمولا او انجام میشن. but here in jQuery او کد کلان برای ما در فانکشن ها و متد ها بسیار با شکل efficient و optimized هندل شده. we just have to use that code. ما فقط او را استفاده میکنیم و در وبسایت خود یوز میکنیم. that is the خوبی جکوئری همی است. درست است؟ جکوئری را معمولا برای چی استفاده میکنیم؟ اکثر کارهایی که با جاوا اسکریپت، با کور جاوا اسکریپت که لنتی کور بود به او کلمه میتونستیم you can do it on jQuery as well. قسمی که HTML DOM manipulation است. ما در جاوا اسکریپت باری کار کردیم. درست است؟ DOM structure HTML ما سلکت کردیم و او را منیپولیت کردیم، مختلف کارها را به او کردیم، به او اتریبیوت اضافه کردیم، فرضاً سورس اتریبیوت شما تغییر میدادیم اگر یادتان باشه، یا inner HTML اتریبیوتش تکست تغییر میدادیم، مختلف اتریبیوت ها DOM manipulation انجام کرده میتونستیم. but here in jQuery we can do it in a much easier way. با می ترتیب CSS manipulation اگر یادتان باشه در جاوا اسکریپت ما با استفاده از کور جاوا اسکریپت بدون از جکوئری لایبرری ما میتونستیم مختلف CSS پراپرتی ها را تغییر بدیم، such as background color, foreground color, border و چیزا رو ما تغییر میدادیم. we can do it using jQuery as well. HTML even methods
ما در جاوا اسکریپت مختلف طریقه ایونت هندلینگ داشتیم. اینجا در جکوئری میتونیم همون قسم ایونتس هندل کنیم but in much easier way. با همین ترتیب effects and manipulations Ajax is something that you will learn later and other utilities. این کلی کارا رو با استفاده از این لایبرری جاوا اسکریپت که عبارت از جکوئری است ما انجام داده میتونیم. چرا از استفاده کنیم؟ As I said before, because it is a most popular library, write list in do more kind of library, it is a lightweight library, and most of the popular websites are using it, such as all these. دیگه خوبی ای که یا استفاده میکنه ما چرا استفاده کنیم؟ Because most of the websites on the internet are using it. وقتی که وبسایت ما رو استفاده میکنه وبسایت ما تیز افیشنت میشه. Because کسایی که این وبسایت ها رو معمولا میبینه گوگل، مایکروسافت، آی بی ام، نتفلیکس، این جکوئری لایبرری با وا دانلود میشن در براوزرشان میباشه. وقتی که همون مردم وبسایت ما رو میبینه then the same jQuery library is used so it gives us a performance plus point. درست است؟ به این خاطر ما از این لایبرری جکوئری استفاده میکنیم. خب این چرا استفاده کنیم و چی از درباره ازی که فهمیدین میتونین دیگه هم شما فردر بخوانین از این هر قدر میخوانین همون قدر خوب ایدیا را گرفت میکنین. Now the main point is که how to use it, how to get started with it. اگر شما بیاین در getting started دانلود تانم exactly همین قسم است. شما میتونین از لایبرری جکوئری با دو طریقه استفاده کنین. یکی که شما این لایبرری جکوئری را دانلود بکنین از jquery.com و در وب پیج یا وبسایتتان استفاده بکنین. و دومی که شما از آنلاین CDN لینک استفاده بکنین که شما دانلود نمیکنین این لایبرری را و آنلاین در یک سرور در مختلف سرورها وجود دارند، در سرور مایکروسافت، در گوگل، در آی بی ام، در مختلف سرورها وجود داره همین لایبرری. شما از اونجا با وبسایت و پیج خود لینک میکنین و استفاده میکنین. You can use it in these two ways. با این دو طریقه میتونین از جکوئری استفاده بکنین. ما دو طریقه را براتون استفاده میکنم و بعدا میگم که کدامش بهتر است. کدامش اگر شما موصل استفاده بکنین او خوب است. خب طریقه اول که گفتیم که اگر بخوایم جکوئری استفاده کنیم، طریقه اولی است که ما لایبرری جکوئری را از jquery.com دانلود کنیم و بعدا با وبسایت خود یا وب پیج خود که ما جور میکنیم با او استفاده بکنیم. او چطور است که ما میتونیم به jquery.com بریم و از اینجا لایبرری جکوئری را دانلود کنیم. اینجا شما در بخش دانلود بیاین jquery.com/download. in here از اینجا شما میتونین این مختلف ورژن های جکوئری و مختلف تایپ جکوئری لایبرری را اینجا دانلود کنید. موستلی شما دو تایپ آف فایل اینجا خواهد دیدین. اینجا در نوتتان براتون گفته شده که وقتی که دانلود میکنین شما یا میتونین پرودکشن ورژن دانلود کنین یا میتونین که دیولپمنت ورژن دانلود کنین. فرق بینشان چی است؟ اگر پرودکشن ورژن دانلود میکنین this is for your live website because it has been manifested and compressed. و اگر development ورژن دانلود میکنین this is for testing and development uncompressed and readable code. هر دویشان تقریبا که یک کد جکوئری یک لایبرری جکوئری دارن but the production version is compressed and the development version is uncompressed. شما ایده میتونید download the compressed or production jQuery 3.5.20 ورژنش است یا download the uncompressed or development jQuery 3.5.1. شما میتونید هر دویش استفاده کنید، فرق نداره. فقط فرقش در چی است که این ریدیبل نیست کمپرس شده و این ریدیبل است کمپرس نشده. من دویش براتون دانلود میکنم. برای ازی کلیک کنین it will give you this. شما ببینین با این شکل براتون کد جکوئری را نشان میده. کس میگفتم این خودش کد جاوا اسکریپت است که در جکوئری لایبرری که already برای ما نوشته شده and we are just using it. This is all the jQuery library code. و این کدام ورژنش بود؟ This was the production version. قسمی که ما گفتم که readable نیست. و اگر شما میایین بالای ازی کلیک میکنین the uncompressed version then you will see this. همون کدی که اینجاست exactly همون کدی است but this is not compressed. compressed نشده. اینجا ببینین white space, tab space, paragraph space, enter و چیزا داده شده تا که ما رید کرده بتانیم تا که در فرم ریدیبل باشه. درست است؟ و این در فرم ریدیبل نیست. از اینجا مکمل سپیسینگ و تاب سپیس، انتر سپیس، پاراگراف این کلی چیزایی الاینمنت از بین برده شده تا که خرد باشه، سبک باشه. با خاطر افیشنسی ای را دانلود کنیم اگر دی تغییر نمیاریم یا دی کدام چیز اضافه نمیکنیم این خوب گپ است. با خاطر که زود لود میشه و شما میتونین که از این استفاده کنین و قدر زیاد فرق نداره.
خب اگر متوجه شوین در داخل از این ببینین کلش سنتکس جاوا اسکریپت است، کد جاوا اسکریپت است. بیکاز ما بار براتون میگم که چی است. This is a JavaScript library، یعنی که کد جاوا اسکریپت آلردی برای ما تیار شده، نوشته شده، ما فقط او را دیگه استفاده میکنیم. And this contains thousands of lines of code. اینجا ببینید این مکمل کد جکوئری است در لایبرری. خب وقتی که بالای از ما کلیک میکنیم، اگر شما نوتیس کرده باشین بالای هر یکیش که ما میکنیم it opens the code، کد برای ما اوپن میکنه، دانلود نمیکنه به این شکل. So what can we do؟ اینا چطور دانلود کرده میتونیم؟ To download it ما میریم اینجا هر ورژنش که میخوایم دانلود کنیم، هر فرمشه، یا پرودکشن کمپرسد یا ان کمپرسد دیولپمنت ورژن، بالایش ما رایت کلیک میکنیم، فرضاً میخوایم این را دانلود کنم و اینجا میایم سیو لینک از. وقتی که اینجا ما کلیک کنیم بالای سیو لینک از، ما میتونیم که اینجا لوکیشن برش نشان بدیم جایی که میخوایم میره سیو کنیم. خب ما میخوایم دمو فولدرتان جایی که دیگه فایلتان است اونجا ببرمش، ما مو جای برش نشان میدم. That is online class lectures here. و اینجا ببینین با این نام jQuery dash version dash min.js. min means the minifier or version که compressed است، با می نامی را سیو میکنم. یا ببینین این سیو شد. Now if I get there، اگر در اموجا بریم اینجا ببینین now I have that jQuery code here. این را اگر باز کنین، let me just open it. It will give me all that code in one line. Here ببینین درست است. So that is the jQuery code that we have just downloaded, or the jQuery library. ایرا هر ورژنش که ما دانلود کردیم چطور میتونیم در یک وب پیج یا وبسایت خودی را استفاده کنیم. For that I'll create a new page. For example ما یک new HTML page جور میکنم. I'll save it in this folder با نام 7th class b.html, and here I'll write the basic HTML syntax. For example, I'll write the title working with jQuery. Notice here I want to use the jQuery. The file اگر بخوایم که از jQuery استفاده کنم، what can I do? I can just link that JavaScript file to my web page. قسمی که ما یک normal external JavaScript file link میکنم because this itself is a JS file. اینجا ببینید .js. این فایل که ما پیشتر جور کرده بودم mycode.js در لکچر ششم، همون قسمی هم یک JS فایل است. So what I can do, I can just link this here. اینجا من را لینک کرده میتونم با استفاده script tag, and in the src source I can give it its name. For example نام از را من اینجا کپی میکنم، Control C, and I'll get here, I'll paste it here. به این شکل اولی فانکشن ها و کود جاوا اسکریپت جکوئری که در این لایبرری دیفاین شده میتونم در این وب پیج خود استفاده بکنم بسیار به آسانی. فرضاً من یک مثالش اینجا براتون میگم. خب وقتی که در از من اینجا یک HTML element جور میکنم و بعدا میخوایم که همون قسم یک ایونت هندلر اینجا توسط جکوئری هندل بکنم. در از که من فرضاً از اینجا یک paragraph tag جور میکنم، that is $p. For example this is a paragraph, and then I'll create a button. Input type is equal to button, and the ID of this button is, for example, btn click. For example, I'll just make it btn height, and the value is height. درست برای paragraph هم یک ID میتیم، that is ID. For example my paragraph. If I just save it and open it in a browser, you will see something like this. This is a paragraph and this is a hide button. حالا میخوایم با استفاده از لایبرری جاوا jQuery وقتی که بالای ما کلیک میکنم این هاید شود. First of all وقتی که از جاوا اسکریپت استفاده میکنیم این چطور هاید میشه؟ مطلب اگر jQuery ریج نمی داشتیم how would we do it؟ ما یک اسکریپت تگ می گرفتیم و در داخلش یک قسم یک کد نوشته میکردیم. that was که ما اینجا یک فانکشن نوشته میکردم، function for example hide it, and then
این فانکشن دی کلیک ایونت بutton خود کال میکنم. for example if I say on click call the hide it function به شکل. اینجا در داخلی فانکشن خود اول باید چی را سلکت میکردیم؟ پاراگراف را سلکت میکردیم. for example از می آمدم در ایز که document dot get element by id and then name of the id of the paragraph was my para. درست است. for example ای را گرفته یک variable منداختیم that is variable para is equal to this. then what I could do is که ما میگفتم که para dot style dot display is equal to none by شکل. let me just write it properly. now let me just save it. فرضاً اگر ما save میکنم و در براوزر باز میکنم refresh. now if I click on it و hide میشه. this is the way that we would normally do it. و اگه اینجا on click method ما چی نمیکردم به اصطلاح استفاده نمیکردم که طریقه HTML ایون هندلینگ است بازی کود دیگه هم زیاد کلانتر میشد که ما اول باید بٹن را سلکت میکردم بعدا کلیک ایونتش هندل میکردم بعدا ما این کار بالش میکردم. حالا اگه بخوایم که از این کلی جنجال خلاص شویم با jQuery هم این کار چطور کرده میتونیم. to hide this paragraph using jQuery. ببینید من کد جاوا اسکریپت پس دیلیت میکنم و را ریفرش میکنم. now it does nothing. حالا میگم که همین کار ما بالای چی انجام بدیم؟ بالای ای جاوا اسکریپت لایبرری انجام بدیم. این را چطور کرده میتونیم؟ I have linked the jQuery library. I have linked the jQuery library and now I'll use the basic syntax of the jQuery. شما اینجا basic syntax شالی ببینین بعدا ما براتون اکسپلین میکنم که basic syntax چی مانه. وقتی ما میخوایم که از jQuery استفاده کنیم اینجا ما باید basic syntax ش قسم نوشته کنیم که document this should be like document در بین script tag. so I'll just create a script tag and in here I can use the document dot ready method به شکل. ایچی از بعدا ما گپ میزنیم ولی فقط ببینین که همون کار ما بالای jQuery چطور کرده میتونیم و ای که این jQuery را که ما دانلود کردیم و اینجا لینک کردیم آیا واقعا کار میکنه یا نمیکنه. so I'll just write it like document dot ready and inside the ready method I can define a function and then the body of the function and inside here what I can do که ما میتونم که پاراگراف خود سلکت کنم. first of all فرضاً میخوایم که اینجا کلیک ایونتی بٹن هندل کنم. so I'll select that button $off بٹن با ID سلکت میکنیم. for example این سیمبل سلکتری but ID است در jQuery و ID بٹن ما که است btn hide است. dot click event ش میخوایم هندل کنم. so I'll just type click and then وقتی که کلیک میکنیم یک فانکشن میخوایم رن کنیم this function and inside here چی را میخوایم کنم؟ پاراگراف را سلکت کنم و hide کنم. so I'll just select the paragraph توسط ID ش که ID ش است my para and then hide like this. ببینید را ما سیو میکنم و در براوزر باز میکنیم. open in browser. if I click on it that won't hide. let me see inspect and then console reference $is not defined. درست است. خب وقتی که قسم یکی را شما ببینید که $is not defined it means that jQuery is not defined. چرا؟ به خاطر از اینکه this itself is a jQuery. $، مطلبش چی است؟ که jQuery است. یعنی که این jQuery define نشده. so what should I do؟ من کار میکنم که این jQuery را اینجا کٹ میکنم و در head section میبرم. save میکنم and I'll just refresh it and click on the hide button. now the problem is type error. hide is not a function. مطلب jQuery را شناسه میشه but hide is not defined. hide اگر ما با خود h نوشته کنم refresh and hide ببینین چی میشه hide میشه. now we can say that our jQuery is installed or it is linked to our web page. چه قسم؟ خب ما فقط یک اشتباه کرده بودم که در آخر میره لینک کرده بودم. it should be linked inside the head section.
این لینک جکوری رو ما در کجا میگیریم؟ در هد سکشن میگیریم و دیگه اسکریپت اگر دیفاین میکنیم و اینی سنتکس بیسیک جکوری است که چی میکنه؟ اولا این را شما ایگنور کنیم، اینی بخشی لاین اولشه، این را بعدا تشریح میکنم. این را ببینید این چی میکنه؟ بٹن سلکت میکنه، کلیک ایونتش هندل میکنه. درست است؟ وقتی کلیک میکنیم چی میشه؟ فانکشن رن میشه. کدام اون فانکشن چی میکنه؟ پاراگراف سلکت میکنه و هاید میکنه. This is what we say write less and do more. با کم کد زیاد کار بکنیم. درست است؟ این هاید فانکشن، این دلار ساین، این کلیک، این کلی چیزا در این لایبرری جکوری already define هستند. این کد already موجود است، قسمی که من پیشتر براتون نشان دادم. ما اینجا فقط کال میکنم. حالا پیشواری من مجبور نیستم که در استایل برم و در دیسپلی پراپرتی برم و را تغییر بدم. It will do it all for me. این کلیش برای من میکنه. درست است؟ ببینید وقتی که من این پیج ریفرش میکنم اینجا پاراگراف برای من نشان، مگه وقتی که بالای هاید ما کلیک میکنم و گم میشه. دیگه چیزا رو ما اینجا کردم میتونم فرضاً ببینید اینجا در بین هاید ما سلو را نوشته میکنم. I'll just save it, refresh and now click on hide. ببینید بسیار با خوبی گم میشه، یک فید وار افکت میگیره. این کارا رو ما بالای جاوا اسکریپت به این قدر آسانی کردن نمیتونستم. اگر ما فاست میکنم ببینید I'll just click on hide او با تیزی گم میشه و اگر هیچ نوشته نمیکنم با اصلا او افکت فیدینگ نداره، اتوماتیکلی بلینک میکنه گم میشه. و اگر ما فرضاً اینجا برایش ترانزیشن میگم که با استفاده از کدام ترانزیشنی هاید شوه، سلو و یا فاست، باز ببینید با آهسته و با استفاده از فید افکتی هاید میشه با این شکل. So that's why we use jQuery که کودش کم است، آسان است، تیار بیلت این جاوا اسکریپت لایبرری است و ما استفاده میکنیم. خب این طریقه اولش بود. طریقه اولش چی است که ما جکوری اینستال میکنیم که ما دانلود کنیم و در فولدر او را پرتیم و بعداً با لوکالی ما او را لینک کنیم با استفاده از لوکال پات خود. یک طریقهش است. ابی ببینید اگر ما را دیفاین نمیکنم این لینک و یا لینک اشتباه کردیم و این را سیو میکنم، now if I come here and click on hide it won't work. به خاطر که این سینتکس جکوری که است از کجا شناسایی میشه؟ از این فایل، از این لایبرری جکوری که ما دانلود کردیم. درست است؟ خب یک طریقهش است. طریقه دومش چی بود؟ که ما اگر نخواهیم دانلود کنیم و استفاده کنیم that is using the CDN. یعنی که اگر ما بیایم اینجا طریقه دومش چی بود؟ جکوری CDN. جکوری CDN چی است؟ CDN stands for Content Delivery Network. Content Delivery Network به ایمانه که براتون ساده‌تر بگویم که همون فایل جکوری که ما پیشتر دانلود کردیم و در فولدر انداختیم بعداً لوکالی لینک کردیم، او فایل جکوری در مختلف سرورها وجود دارند. فرضاً در سرور گوگل است، در سرور مایکروسافت است، در سرور آی بی ام است، در مختلف سرورها وجود دارند. ما دانلود نمی‌کنیم لوکالی، ما از همون سرور استفاده می‌کنیم اگر اینترنت داشته باشیم. باز ما میتونیم یک قسم یک CDN لینک ما دانلود کنیم. یعنی دیگه فرق نداره، فقط این ادرسش از بجای لوکال ادرس یک ادرس وبسایت می باشه، یک ادرس سرور می باشه جایی که همون جکوری لایبرری وجود داره. این را ببینید. یعنی که اگر ما همین CDN لینک شما میتونین مکملی را قسم کپی بگیرین و یا اگر فرضاً ما مکملی را کپی میگیرم و میایم اینجا در پیج خود پیستش، حالی ببینین وجود نداره. درست است؟ اگر من سیو میکنم و این پیج میبینم it won't work. ببینین ریفرش it doesn't work. و اگر در انسپکت برین چی میگه؟ میگه که در کنسول بیاین $not defined، یعنی که جکوری شناسایی نشد به خاطر که جکوری لینک نیست. حالی اگر ما CDN لینک اینجا پیست میکنم و اینترنت داشته باشم چون این در سرور وجود داره و ما میایم این را ریفرش میکنم و بالای ازی هاید کلیک میکنم it will work the same. همون قسم کار میکنه قسمی که ما لوکالی لینک کرده بودیم. فقط فرقش چی است که با طریقه اول ما دانلود میکنیم و لوکالی او را ذخیره میکنیم و لوکالی لینک میکنیم و در طریقه دوم ما از یک CDN لینک استفاده میکنیم، یعنی که همون لایبرری فایل در کدام سروری وجود داره و ما از او استفاده میکنیم. خب کدامش خوب است؟ The better one is the CDN. و چرا؟ به خاطر از این که ما قسمی که پیشتر گفتم که مختلف وبسایت ها از این جکوری لایبرری استفاده کردن
و اکثرشان از این لینک گوگل و یا مایکروسافت استفاده کردن. وقتی که مردم میرن در گوگل یا در یوتیوب یا در نتفلیکس یا در مختلف وبسایت های مشهور، این جکوئری لایبرری با ایشان با این لینک گوگل یا لینک مایکروسافت اکسس میشه و در کشه از او با این لینک ذخیره می باشه. وقتی که همون مردم میان با وبسایت شما، همون فایل جکوئری لایبرری جکوئری که با وجود داره در همون سیستمشان در کشهشان بسیار به تیزی لود میشه و وبسایت ما خوب پرفورمنس میکنه. و با تفاوتش اگر ما لوکلی او را لینک کردیم و در سرور خود ماندیم، باز هر بار که وب پیج ما را کس ویزیت میکنه، او وب پیج ریکوستش میره با وب سرور ما جایی که وبسایت ماست، از اوجا لایبرری که ما دانلود کردیم اوجا انداختیم، او را باید بگیرد تا که افکت جکوئری را برش نشان بده. So for performance reasons the Syrian is much better than the downloaded. و اگر شما locally کار میکنین then it doesn't matter, local براتون بهتر کار میکنه. So this is how you use the jQuery, how you install the jQuery using the Syrian or the download form. And in the next class we'll come to the syntax. کی syntax که ما پیشتری استفاده کردیم مثلا چی معنا میده. We'll come to that.